با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. در برنامه امروز به یک موضوعی میپردازم و اونم اینه که چجوری عادتهای فیزیکی اشتباه که بعضا منجر به عادتهای روحی و مغزی هم میشن روی بدن ما تأثیر میگذارن و چجوری اونها رو ما از خودمون دور کنیم و یا از اون عادتها در واقع ترک عادت بکنیم، بهتره بگم. اگه ما به دور و برمون نگاه بکنیم، مخصوصا از دیدگاه یک کارشناس، وقتی به افراد در شرایط مختلف نگاه بکنیم متوجه میشیم که خیلی از مردم، شاید 60-70%، چون آماری ندارم ولی طبق چیزی که من در مطب میبینم، بیمارانی که مراجعه میکنن و یا برفرض نشستم تلویزیون نگاه میکنم به فرم افراد نگاه میکنی یا تو خیابون وقتی راه میری به فرم بدن مردم و راه رفتنشو نگاه میکنی، به نشست و برخاستشو نگاه میکنی، میبینیم که خیلی از این مردم دهها اشتباه دارن. امروز به چند تا از اینا میپردازم، چرا که هر کدوم از این عادتها یا در طولانی مدت باعث یه سری آسیب‌ها و مشکلات میشن و یا اینکه میتونن منشأ یه سری مشکلات دیگه باشن. اینه که ما در طی فعالیت‌های روزانه و زندگیمون و یا فعالیت‌های کاری یا ورزشی یا هر فعالیتی که داریم بایستی تا جایی که میتونیم حالت‌ها و پوزیشن‌ها و فرم‌های مختلفی داشته باشیم و به یک فرم یا یک حالت عادت نکنیم، چرا که هر کدوم از این عادت‌ها یا حالت‌های اشتباه که الان سریشون رو براتون نام خواهم برد، می‌بینیم که باعث فشار به یه سری از قسمت‌های بدن میشن و اونگاست که بدن دچار مشکل میشه. خب برای اینکه متوجه بشیم از چی حرف میزنم، به چند تا از اینا میپردازم و به دونه دونه اونها راهکاراشم بهتون میگم. یکی از اینا گردن رو به جلو هست که شاید در طی این 2-3 سال اخیر من 50-60% از بیمارانی که میان مطب همه گردن رو به جلو دارن که برنامه‌اش رو داشتیم، توصیه لازم در اون برنامه کردیم. کسانی که به گردن، ببینید وقتی ما نگاه میکنیم باید چشممون روبرو رو نگاه بکنه، ولی خیلی از مردم یا اینجورین یا سرشون رو به پایین میندازن و هر دوتا اینا هم اشتباه. معمولاً باز این به قد افراد هم بستگی داره. افرادی که قدشون کمتر باشه رو به بالا رو نگاه میکنن، معمولاً کسانی که قدشون زیاده سرشون میندازن پایین و خیلی هم به خاطر کامپیوتر و تکنولوژی جدیده که گردن رو به جلو یا سر رو به جلو دارن که اگه احیانا این مشکل رو دارید شما حتما بایستی به یک متخصص فیزیوتراپیست مراجعه بکنید و اگر هم نه برنامه مد نظر ما رو ببینید و وقتی نگاه میکنید مستقیم بایستی، مخصوصا از بغل که نگاه میکنید همونجوری که در این عکس میبینید، بدن بایستی شاغول باشه از 4 طرف. اینه که وقتی گردن همیشه بره به جلو، دهها مایچه ضعیف میشن، دهها مایچه تحت فشار قرار میگیرن و الی آخر. یک عادت دیگه ای که داریم، خیلی از مردم گردنشو به یک طرف خم میکنن. اگه شما بریم به عکسای قدیمیتون نگاه بکنید، خیلی هاتون متوجه میشین که در اکثر عکس‌ها یا گردنتون به چپ خمه یا به راست خمه، حالتی رو نشون میده که این یک عادتی شده برای شما. عادت روزانه دیگه ای که داریم بالا کشیدن شونه هاست. شما به خیلی از مردم که نگاه بکنیم به خاطر کار کامپیوتر باز این شونه هاشون خشک و کوفته شده، مایچه تراپزیوس مخصوصا، و شونه ها رو در حالت یکم بالاتر نگه میدارن، elevated میگیم. و یا خیلی از مردم وقتی ورزش هم میکنن سری شونه ها رو میکشن بالا. این به خاطر اووریوز و فشار بیش از حد در این مایچه هاست که ببینید دوستان، مایچه وقتی یک سری کارا رو انجام میده، این در مغز ما یک نقشه‌ای برای اون تهیه میشه، برای اون تمرین، برای اون کار، برای اون عادت. و وقتی بیش از حد بشه دیگه مغز ما هم به اون عادت میکنه، در صورتی که مغز شرایط درستشو میدونه، منتها چون شما برفرض گردن تو همیشه اینجا نگه داری، دیگه مغز با اون عادت میکنه. اینه که شما باید برعکسش انجام بدین.
که برای بالا بودن شونه ها هم میتونین کششی های نایه شونه گردن انجام بدین، تقویتی ها و چرخشی ها و این چند نکته‌ای که من همیشه اشاره میکنم در برنامه مختلف. یه برنامه مخصوص اون داشتیم، یکی دامنه حرکتی کافی، یکی فلکسیبیلیتی یا خاصیت منقبض منبسط شدن و کش اومدن مایچه باید خوب کار بکنه، یکی قدرت و زور مایچه ها و بافتا، و یکی هم ثبات یا استابیلیتی، و فاکتور بعدی هم استامینا اینجورنس یا فعالیت های ایروبیک و هوازیه که ما این 5 تا فاکتور موبیلیتی، فلکسیبیلیتی، استرنگث و استابیلیتی و اینجورنس یا دامن حرکتی، خاصیت ارتجاعی بافتا، زور و قدرت و همچنین ثبات و اونم تمرین‌های استقامتی، ما باید تمام این 5 تا فاکتور رو در تمام فعالیت‌های روزانه انجام بدیم. خب وقتی که گردنش به این ور خم میشه، دامن حرکتی این ور خم میشه یا مایچه این ور فلکسیبیلیتیش رو از دست میدن. اینه که تمام این عادت‌ها هم یه جورایی به این 4 تا 5 تا فاکتور بستگی دارن. یک عادت دیگه‌ای که شاید باورتون نشه، من یه بیمار دیدم، یه خانم جوونی هم بود، 7-8 ماه پیش بوده، یه سال پیش اومدن با ناراحتی دست و ساعد و اینا. بعد که معاینه کردم متوجه شدم این خانم 25 ساله انگشتاش اینجوری سفت میکنه. وقتی بهش گفتم چرا انگشتاش شل نمیکنی، میگفت من باید چیکار کنم، این طبیعیه منه. بعدن که متوجه شدم ایشون سالها نقاشی میکرده و دستا در این حالت خوش شده بودن، این تاندونا همه اووریوس شده بودن به خاطر نقاشی زیاد، و باورتون نمیشه تا 3-4 هفته من رو کار میکردم که این یاد بگیره دستاشو شل بکنه. یه چیز عجیب غریبی آدم میبینه واقعا که مقصرم نیستن، اصلا اطلاع نداشت این خانم که دستش این حالت وایستاده. اینه که شما باعث این چیزا رو که میگم در بدن خودتون یه نگاهی بکنید که ببینید آیا از این مشکلاتی چیزی دارین یا نه. یک حالت دیگه‌ای که خیلی مردم بهش عادت میکنن حالت خوابیدنه، که فقط برفرض یکی یک طرف میخوابه. خب اون حالا اشکال نداره، ولی بعضیا 2 تا 3 تا بالش میذارن، باز اونجا اشتباه پیدا میشه. معمولا برای خوابیدن ما یک بالش در 15 سانتی باشه کافیه. حالا بعضی هم عادت کردن به 3-4 تا 2 تا بالش مخصوصا، خب اون 2 تا بالش که بیاره سر به جلو خم میشه. اینه که این عادت هم در نهایت میتونه باعث یه سری آسیب ها بشه، معمولا افراد مسن مخصوصا. حالا در این شرایطی لازمه یکم سر سینه ما بالاتر بیاد، ولی وقتی به طور مداوم باشه اون هم خوب نیست. یکی از شرایط دیگه‌ای که ما دچار یه سری عادت‌های خاص میشیم درس خوندنه. علاوه بر کامپیوتر و تلفن و این غیره که خودش مشکلات زیادی ایجاد میکنن، وقتی ما درس میخونیم معمولا در یه حالت خاصی اکثر دانش آموزا یا دانشجویان قرار میگیرن و درس میخونن. حالا تو ایران بعضی جاها مثلا رو زمین درس میخوندن، اون زمان قدیم بعضیا رو میز درس میخونن و هر فرض یکی همیشه دستشو اینجوری میذاره زیر سینه‌اش و زیر چونش و تکیه میده. خب این میتونه به این شانه و دست چپ آسیب وارد بکنه و گردن هم باز از اون ور کج میشه. معمولا حالا شاید اون حالت راحت باشه برای یه نفر، ولی بس من اون نیست. بس من اینه که همیشه سعی نکنید در اون حالت شما درس بخونید. در حالتهای مختلف میشه اون کار که برفرض من برای افرادی که با کامپیوتر کار میکنن وقتی میان اینجا کلی اطلاعات بهش میدم که برفرض شما نیم ساعت در این حالت کار کن، نیم ساعت در حالت نشسته، نیم ساعت در حالت سر پا، یا هر وقت برنامه‌شو داشتیم یه بار اگه هر وقت تلفنی چیز داشتین سری پاشین سر پا. اون یک نواخت بودن و ما در واقع بایستی از بین ببریم تو بدنمون. یا 1 ساعت تکیه بدی به روی یک آرنج درس بخونی، خب این کلی آسیب به این آرنج میتونه وارد بکنه یا لااقل ضعفشو پیش بیاره و در واقع ساسپتیو بشه برای آسیب، راحت آسیب پذیریشو ببریم بالا. یه سری از افراد سینه هاشونو میدن جلو خیلی بیش از حد. معمولا در افراد جوان اینو میتونیم ببینیم که برفرض اینجوری میکنه خیلی زیاد. خب این باعث میشه، حالا درسته برای مثلا چند دقیقه یا چند ثانیه من بارا نشونه یه خودش یک کششه، ولی وقتی این همیشه اینجوری باشه از اون ور آسیب میزنیم به
شولدر، استخون شونه، اسکاپولا و ستون فقرات بالای کمر، توراسیک ریجن، ما همیشه اینجوریش میکنیم. باعث میشیم که وقتی در طی روزها و ماهها و سالها، بعضی از این عادتها برای سالها و بعضی وقتا برای تمام عمر در افراد هست، اینه که اینو باعث ما مواظبش باشیم. همیشه سینه رو ندین جلو. برای تصحیح فرم بدن دوستان، بهترین کار اینه که شما وقتی که سرپا وامیستین یه ذره شکمتون رو بدین تو، که اینو بارها گفتم. وقتی شما شکم رو میدین تو، ببین الان شله، الان میدم تو، این سینه رو میاره جلو، اون 3 تا قوس بالا و پایین کمر رو تنظیم میکنه و بهترین کار از خمیدگی هم جلوگیری میکنه. پس در حالت سرپا همیشه روبرو نگاه بکنیم برای درجه صاف گردن و یکم پایین شکمتون رو یه ذره بدین تو و همیشه نگه دارید. بعد 2 هفته عادت میکنید. من اینو بارها گفتم، این پایین شکم دادن تو باعث میشه صدها بیماری رو در بدن شما پیشگیری بکنه و این یعنی فرم درست بدن. هیچ کار دیگه نمیخواد بکنه. بعضیا باسن رو میدن عقب جلو، اونها همه اشتباهه. بعضیا سینه رو میدن جلو، اون هم اشتباهه. فقط این پایین شکم اینجا یه مایچه هست که این حالت کمربند ترانسفرس ابدومینال ماسل میره و وقتی شما اونو اکتیو میکنی هم فرم بدن رو تصحیح میکنه و هم 50% نیرو رو از روی کمر شما بر میداره. اینه که شما با این نحوه میتونید تصحیح بکنید. یکی از عادتهای دیگه و مشکلاتی که برای بدن پیش میاد، انواع مدل‌های کار و مشاغل هست که هر کدوم از ماها در کاری که داریم، یکی پشت کامپیوتره، یکی در کارخونه کار میکنه، یکی رانندگی میکنه، یکی دندان پزشکه، یکی پشت دوربینه. الان همکار ما پشت دوربین وایستادن. خب اینا تکرار میشه. وقتی که روزی 10 ساعت هر روز تمام عمر رو شما در این مدل کار بکنید، این باعث تکرار میشه. حتی یکی نویسنده است، مینویسه مرتب با خودکار، مثل همون تایپ کردنه. پس هر تکراری که بیش از حد باشه میشه یک عادت اشتباه. بعضی عادت‌ها هم باز میگم وقتی مثلا گردن یه طرف خم میکنیم، اون دیگه تو مغزم ثبت میشه متاسفانه. یه سری از مسائل دیگه برای پرزنت کردن و یا مجریهای تلویزیون و اینجور شرایطه. برفرض یه نفر که پشت دوربین نشسته، که من الان نمونهشو برای شما الان هستم اینجا. حالا من برفرض هفته 1.5 ساعت برنامه ضبط میکنم، ولی کسی که اخبار میگه برفرض یا یک برنامه داره که هر روز اجرا میکنه، منی که فیزیوتراپیستم به این عزیزان نگاه میکنم، میبینم همه 10 مشکل دارن وقتی که نشستن. یکی سینه زیاد میده جلو، یکی سرش جلوست، یکی 10 مشکل دیگه ای داره. اینجاست که کسانی که تکرار حرکت میکنن یا تکرار کاری رو دارن، برفرض مثل مجری تلویزیون، اونها باعثی مورد ارزیابی قرار بگیرن و به کارشناسان فیزیوتراپیست مراجعه بکنید تا مشکلات شما رو بررسی بکنن. چرا که هر کدوم از این عادت‌ها چون در طول زمان تکرار میشه، میتونه 10 مشکل ایجاد بکنه که واقعا به مجری تلویزیون نگاه میکنی، اینو در خیلی هاشون میبینیم به راحتی. یکی دیگه پا انداختن روی همه، که من الان پامو انداختم رو پای دیگه، حالا من 5 دقیقه شاید این کار بکنم، ولی بعضی هستن مرتب در این حالت میشینن. خب ببینید این حالت یعنی ما رانو چرخش دادیم و اون ران دیگر هم تحت فشار قرار، به اون ور میکشه، یکم فشار میده. حالا اگه برای 5 دقیقه باشه اشکال نداره، یا تغییرات بدین، پای دیگر رو بندازید رو اون، چه بهتر. ولی اگه یکی عادت کنه مرتب یه پا رو بندازه رو پای دیگه، یه پا دامن حرکتی تو ران بیشتر میشه، یکی کمتر میمونه که بالانس باز به هم میخوره. یا من دیدم یه بیماری همین 2-3 هفته پیش اومده بود که مشکلش رو بررسی کردیم، دیدیم این همیشه این پاشو میذاره زیرش، اینجوری میشینه و فقط هم روی یک طرف. خب این مشکل ایجاد میکنه در طولانی مدت. حالا میگم یه دفعه 2 دفعه اشکال نداره، ولی وقتی همیشه عادت میکنید در این حالت شما بشینید، متوجه میشین که 10 مشکل برای شما پیش میاد. اینه که
از اینا زیاده دوستان. من برای همون سعی کردم یه چند تاشو به طور خلاصه‌وار براتون بگم که حواستون به بدنتون باشه. یکی دیگه دراز کشیدن روی یک طرف یا حالتهای خاص نشستن افراده. تو در همسایه و آشناها که نگاه بکنی یا تو خانواده خودتون معمولا میبینید یه نفر همیشه روی سمت چپ روی مبل لم میده، یکی همیشه روی سمت راست. اینها باز مشکلات خاص خودشو داره، چون دست باید بذاری زیر گردن یا دوتا بالش بذاری، یا یه سریا روی حالت معمولی میشینن و بدن و شکم و اینا رو تحت فشار قرار میدن که فشار زیادی به بدن وارد میکنه. برفرض میخواد وایسته، زورشو میندازه همیشه روی پای راست. ببینید ما هیچ وقت برابر رو دوتا پا معمولا خیلی کم میاد که زورمون رو یکسان بندازیم، یا به این ور خم میشیم یا به این ور خم میشیم. این خوبه، ضرری نداره، ولی اگه همیشه بشه باز الان که زور من روی اینا به این ران سمت راستم بیشتر فشار میاد، به این مایچه های این ناحیه سمت راستم فشار بیشتری میاد و میتونه آسیب ایجاد بکنه. به همین خاطر شما دوستان یا باعث حرکت بکنید. ببینید اگه سر پا زیاد وای میستین، زورتون بندازید رو پای راست، رو پای چپ. همین تغییرات ساده باعث میشه که شما این حالتهای زیاد و تکراری را از خودتون دور بکنید و هر کدوم از اینا باعث پیشگیری از 10 ها مشکل میشه برای شما. برفرض کسی که شونهش اینجوری میده بالا، خب این مایچه مرتب کار میکنه، اون شونه بدون دلیل اون بالا وای نمیسته. اون مایچه هان که باید اونو بالا نگه دارن و هستن هزاران نفر در جامعه که از این عادت ها دارن. اینه که شما دوستان بهترین کاری که میتونید بکنید برای اینکه اینو عادت ها رو درست بکنید، سعی کنید یا جلو آینه واسین، به بدنتون نگاه بکنید، شونه هاتون. خیلی از مردم میان اینجا، من همیشه جلو آینه میذارم، چون میگم شونه هاتون نگاه بکن، ببین یکی بالاتره یکی پایین تره، اصلا خودش خبر نداشته. پس جلو آینه میتونید خیلی از نکات بدنتون رو پی ببرید. اینکه آیا بدنتون شاغوله، آیا سرتون جلوست، سرتون پایینه، یه شونه‌تون بالاست یکی پایینه، و یا 10 ها مسئله دیگه. یکی دیگه از کارهایی که میتونید خودتون انجام بدین اینه که تو خونه برفرض به خواهری، برادری، مادری، پدری به بدن شما نگاه کنه. همینجور از روی تیشرت و شلوارم دیده میشه که بدن چه ایرادهایی داره، بتونید اونا رو رفع بکنید. و یک کار دیگه ای که میتونید انجام بدین اینه که بریم پیش همکاران فیزیوتراپیست. این خیلی توصیه خوبیه. من حتی با انجمن فیزیوتراپی اینجا هم پیشنهاداتی دادم. یکی از اونا اینه که فیزیوتراپی مثل دندان پزشکی در کشور غربی حالت اجباری داره، هر 6 ماه یه بار باید یه چکاپ بشه همه دندونا. من دنبال اینم که فیزیوتراپی هم یک حالتی پیش بیاد که چکاپ سالیانه یا 6 ماهه وجود داشته باشه، چرا که وقتی یه مایچه یک نفر کوتاه میشه، دامن حرکتی رو از دست میدن، یه شونه میره بالا، گردن دامن حرکتش از دست میده، کسی متوجه نمیشه. ایراد دقیقا همینجاست، چون ما طبق روال کار و زندگیمون رو انجام میدیم و اینقدر همه ماها به هزاران نکته و مسئله دیگه حواسمون پرت، اینقدر فشارهای زندگی بعضی وقتا میره بالا، هزار یک مشکل اقتصادی و سیاسی و خانوادگی و غیره داریم که دیگه به این مسائل فکر نمی کنیم. اینه که اگه شما برفرض هر 6 ماه یه بار بریم پیش یک همکار فیزیوتراپیست یا حداقل سالی یه بار تمام بدن شما رو چک میکنه، متوجه 10 ها ایراد میشه و توصیه ها و تمرین های لازم به شما میده. شما 20 جلسه هم لازم ندارین، یک جلسه میرین، ایشون طول مایچه هاتون رو چک میکنه، قرینه بودن شونه ها و دامن حرکتی گردن و غیره برای شما اندازه گیری میکنه، خوب نگاه میکنه ببینه کجا ایرادی هست کجا ایرادی نیست و همین ها برای شما کافیه که از 10 ها مشکل پیشگیری بکنید. یکی از روش های دیگه ای که میتونید این عادت ها را برطرف بکنید شما دوستان اینه که برنامه گرم کردن بدن و
کششی ها یا سرد کردن بدن زنگ سلامت ما رو ببینید. ببینید دوستان، این دو تا برنامه رو من با دلیلی تهیه و پخش کردم. به نظر شاید خیلی تمرین ساده چرخشی مفاصل رو برای شما نشون دادم، ولی نکته دقیقا همینجاست. وقتی که شما بدنتون رو گرم میکنین، برفرض گردن رو میبرین چپ راست، چونه چپ راست. خب وقتی این کار رو انجام بدین، مثلا جلو آینه هم وایسین، متوجه میشین که گردن در حالت عادی اینقدر خم میشه، ولی شما همش یه ذره خم میکنید. یا چونتون میارین چپ و راست، متوجه میشین که اگه کمبودی باشه در دامن حرکتی، اونو حس میکنید، میبینید خودتون جلو آینه. به همین لحاظ شما وقتی تمام این برنامه نرمشی بدن رو انجام بدین، متوجه ایراداتون میشین. من شاید باورتون نشه 80-90% مردم بالای 50-60 سال به بالا این دامن حرکتی در مفصل پاشون رو ندارن، چون تاندن آکیلیس پاشنه یا پاشنه آشیل کوتاه شده، یا کمرشون اصلا به عقب خم نمیشه، چون مایچه ها سفت و کوفته شدن و ده ها مشکل دیگه. اینه که با اون نرمشی های برنامه زنگ سلامت که اینجا لینکش هم میبینید، شما میتونید مطمئن بشین در واقع چکاپ بدنه، در صورتی که شما کلی هم تمرین انجام میدین. اینه که حتما توصیه میکنم افراد مخصوصا بالای 50 به بالا این تمرین‌ها هر روز انجام بدین. شما همین تمرین‌های این برنامه رو به جای مثلا 20 دفعه یا 30 دفعه من میگم تکرار بکنید، میتونید 50 دفعه هر قسمت بدن رو به هر جهتی حرکت بدین، خودش میشه نیم ساعت 45 دقیقه تمرین برای شما. و برنامه بعدی که باز خیلی خوبه برای همه شما عزیزان مثلا بالای 50 به بالا، اینه که کششی های یا همون برنامه سرد کردن بدن رو نگاه کنید و انجام بدین. دوستان شما وقتی همه مایچه های بدن تو به جهت های مختلف کش بیاری، خب برفرض من مچ دستم رو به این ور کش میارم، علاوه بر این که دامن حرکتی مچ رو کامل کردم، این مایچه هم کش آوردم دیگه. من این دامن حرکتی مچم رو همیشه خواهم داشت. همین الان شما افراد مثلا بالای 50-60 به بالا مچتون رو خم بکنید، ببینید مال من 90 درجه میره، از این ورم 90 درجه. من همینجا میتونم با اطمینان بگم که مال 60-70% شما بیشتر از 10 درجه بیشتر حرکت نکنه. یا گردنتون رو الان به چپ و راست ببرید، متوجه میشید که معمولا گردن میبرید باید گوش به نزدیک شونه برسه، یا چونتون میارین این تقریبا میره راستای شونه. پس با انجام اون تمرینات نرمشی و کششی ما، شما مطمئن میشین که تمام بدن شما در حالت خوبی قرار داره و اگه هم ایرادی بود باز متوجه میشین. از همه مهمتر وقتی شما مرتب اینا رو انجام بدین، حداقل هفته 3 دفعه، وقتی اینو مرتب به این ور اون ور خم بکنی، خب طبیعیه که این حرکتشو حفظ میکنه. انگلیسی ضرب المثل داره میگن use it or lose it، یعنی انجام بده، استفاده بکن والا از دست میدی. اگه شما اینو یوز کنید، انجام بدین، خب از دست نمیدین دامن حرکتیشو. اینه که شما هم به فکر بدنتون باشین. امیدوارم این برنامه هم مورد استفاده قرار بگیره. لطفاً به اینستاگرام ما و یوتیوب ما مراجعه بکنید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.